تفنگ کرال مدل بریکر. میخوایم ببینیم قدرتش چقدره. از 5 تا قوطی رب رد میشه. هوای مخزن رو 350 بار. ساچمه 1.18 گرم. خب ببینیم چی شد. گلوله اول وارد شد، از اینجا خارج. گلوله از قوطی دوم رد شد، از قوطی سوم هم رد شد، از قوطی چهارم هم رد شده، از اینجا خارج شده، از اینجا وارد شده، از اینجا خارج شده. قوطی چهارم، قوطی پنجم، قوطی پنجم افتاده اینجا. خب دیگه از قوطی پنجم دیگه نتونسته رد بشه. اینجا رو پاره کرده، دیگه خارج نشده، تا همینجا مونده. ولی از 4 تاش راحت رد شد. ساچمش اینجا افتاده، کاملا صاف شده، ساچمش له شده.